کار خودتونه؟ نه کار دوستم منصوره. من بعدم پیشش هفته یه بار میام اینجا کمکش خب میکنم. ببین این کارو میزنن میان اینجا ببینن چی کاری کردن بدات نخوره. من اینا رو میذاره کارای منو میدوزن. نگاه کن این کارا رو نگاه چوبش نازکه. این نازک. خدا به خیر بگذرونه. خدای من تو چقدر گوگولی. وای سلام دوستای من. امروز آوردم یه جایی که بوی استرس و کنکور میده. میدون انقلاب رو ببینین. اینجا میدون انقلابه. ما قراره که بریم تا خیابون انقلاب، بریم سمت چهار ولیعصر. اگه زنده بمونم اینقدر که شلوغه. آی خدای من. من یه دور میدون انقلاب رو دور میزنم ببینینش. خیلی شلوغه. اصلا فکر نمی‌کردم اینجوری باشه. مرسی مم. خب فکر کنم نزدیک دانشگاه تهرانیم. بچه اونم سینما بهمنه. الان میرم اون سمتم بهتون نشون میدم. کتاب رمان ادبیات تاریخی هنری نایاب ولی خیلی قیمتاتون مناسبه دونه 120 تومن. ببین کارای جای دیگه 50 میدن. اونا کاغذ کپی میزنن. نگاه کن آوردن با کالای من عوض کردن. ببین این کارو میزنن میان اینجا ببینن چی کاری کردن بدات نخوره. من اینا رو میذاره کالای منو میدوزن. نگاه کن این کارا رو نگاه چوبش نازکه. این نازکه. اینا نگاه اصلا کیفیتش نگاه کنی میبینید چقدر بده. نگاه کن وضو. نه خدای خیلی فرق میکنه دروغ چرا. ببین من روزی 10 تا از اینا در میارم تو کارا. فقط کارای ما مهر بنداشون هست. اینجا تا دلتون بخواد کافه داره. پاتوق دانشجو است دیگه. من اومدم کافه یه شیک هم بزنم. اول خواستم کاپوچینو بخورم. خیلی باحال کافهشون. من میشینم اینجا تا آماده شه دیگه. اینم شکلات من.
ادامهش رو من تو مسیر میخورم. بریم ببینیم چه خبره. چقدر خوشگلن اینا. کار خودتونه؟ نه کار دوستم منصوره. من بعدم پیشش هفته یه بار میام اینجا کمکش خب میکنم. پیجم داری؟ بله. خیلی خوشگله. خب من اینو میبرم. اگه پیجم داریم پیجتون ببینم. چی؟ پیجتون هم بهم بگید. آره حتما. ولی چارلی چاپلینه؟ نه پیجمون اونجا زده اصلا. خوب آها. من نظرم عوض شد، میخوام این گربه رو بگیرم. اینو وایسین اینم ببینم. اوه اینم خوشگله. خب اوه اینو میخوام. کدوم؟ اینم پیشی خوبی؟ وی خدا تو چقدر مموشی آخه. ای ننه ای ننه. بچه ها یه سطح این دستمه، یه سطح زباله نیست بندازمش دور. لباس هم کثیف کردم. بچه‌ها من رسیدم تئاتر شهر، ولی چون خیلی ممنوع اونجا بود گفتم الان به دوربینم گیری میدن، واسه همین دور زدم خیابون انقلابو دارم برمیگردم که دانشگاه تهران رو بهتون نشون بدم. اینجا خیابون کارگر شمالیه، این برم که خیابون انقلابه. چقدر راه اومدم. اینجا هم سینما چی بود؟ سینما سفید است. نگاه اون جلو رو ترکیده. بذار برم جلوتر. وای بند کفشم وا شده. اوه نگاه اینجا رو، چه خبره. بریم تو خیابون.
بالغانیه. اینم دانشگاه تهران اگه اشتباه نکنم. رسیدیم دانشگاه تهران. من کلا این سمت خیابون انقلاب رو بیشتر دوست دارم چون خلوت‌تره. سمت دانشگاه تهران این ور رو بیشتر دوست دارم. معرفت به خرج بدید، لایک کنید، کامنت هم بذارید. اگه منو سابسکرایب هم ندارید سابسکرایب کنید که کلی از این جاهای باحال قراره بهتون نشون بدم. خب من دوباره میرم به سمت میدون انقلاب، میرم از دانشگاه تهران. اینم داخل دانشگاه، توی دانشگاه اینجا. الان میان میگیرنم. وای خدای من تو چقدر گوگولی، وای عزیزم، وای خوشگل من. بذار ببینم. نه نرو مامان. اوخی جانم خوشگل من. پسر یا دختری که دختری شیری. وای ننه تو چقدر مموشی. مموش کوچولو خوشگل من. خوشگل. چه چشایی داری تو؟ چه جایی زندگی میکنی؟ دانشجوی تو؟ دانشگاه تهران زندگی میکنی؟ پدر سوخته. جانم خدافظ. خیابون 16 آذر. این که خیابون انقلابه، این بالایی خیابون 16 آذره. این خیلی خیابون خوشگلیه. من اومده بودم بهتون کتاب نشون بدم، تنها چیزی که نشون ندادم کتاب بود. اینجا هم اگه اشتباه نکنم سینما بهمنه. بیا این برایتون نشون بدم. نمیشه. آه اینقدر گرمه هلاک شدم. سینما بهمنه درست گفتم. یا من بهتون نشون بدم. خب بچه ها من رسیدم میدون انقلاب دیگه. الان دیگه اسنپ بگیرم برم خونه. قصه ما به سر رسید، کلاغه به خونش نرسید. بچه ها یادتون نره که لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید. دوستتون دارم. خداحافظ.